موقعی که هادی داشت توی اینترنت دنبال یه خونه برای برگزاری مراسم عروسی دخترش میگشت، با آگهی یه خونه 400 متری توی زعفرانیه مواجه شد. وقتی دید همه شرایطش خوبه، شماره شخصی که آگهی رو گذاشته بود و گرفت. اما خیلی زود توی این راه اتفاقاتی افتاد که باعث شد یه پرونده ترسناک دیگه کلید بخوره. درود به شما همراه‌های محترم کانال جناییگر. امروز هم با یه پرونده دیگه در خدمت شماییم. حتما تا آخر این پروندهم همراه ما باشین و در انتها نظراتتون رو با همون به اشتراک بذارین. با لایک و سابسکرایب و اشتراک گذاری این پرونده برای دوستاتون باعث میشین افراد بیشتری آگاه بشن. با ما همراه باشین. اوایل خرداد ماه سال 1404 بود که یکی از مامورای پلیس شمال تهران به بازپرس کیشی که قتل دادسرای جنایی پایتخت زنگ زد و اطلاع داد که یه پیرمرد توی بیمارستان فوت کرد و خیلی مشکوکه. مأمور پلیس در ادامه توضیحات بیشتری مطرح کرد و گفت پیرمرد وضع مالی خوبی داشته و به طرز مشکوکی نزدیکی‌های خونه خودش در حالی که با شیء برنده آسیب دیده به بیمارستان منتقل شده، اما به خاطر شدت آسیبایی که دیده بود جونش رو از دست داده. به این ترتیب با دستوراتی که داده شد تحقیقات قضایی برای فهمیدن علت حادثه شروع شد. بازپرس برای رسیدگی به این قضیه عازم بیمارستان شد. مامورا با بررسی پرونده پزشکی این مرد به اسم محمد رضا فهمیدن که دکترها تمام تلاششون رو برای نجاتش به کار گرفتن، اما تلاششون بیفایده بود و در نهایت این مرد از دنیا رفته. بعد از تحقیقاتی که توی بیمارستان انجام شد به دستور قضایی به پزشکی قانونی منتقل شد. قدم بعدی تحقیقات پلیسی فهمیدن این بود که عامل این حادثه کی بوده. با پرسجویی که انجام دادن فهمیدن محمد رضا توی محله زعفرانیه تهران جلوی خونه خودش با این نفر وارد چالش شد و با شیء تیز آسیب دید و بعدش همسایه‌ها به بیمارستان منتقلش کرد. کارگاه‌های مسئول رسیدگی به این پرونده از خانواده این مردم تحقیق کردند، اما فقط یکی از پسراش ایران بود و بقیه پسراش خارج از کشور زندگی می‌کردند. از همین پسرش سوالاتی پرسیده شد که در این باره گفت موقعی که این اتفاق برای پدرم رخ داد من خونه نبودم، مسافرت بودم. یکی از همسایه‌ها بهم زنگ زد و گفت این اتفاق افتاده. خیلی سریع خودمو رسوندم تهران. نمیدونم کی این بلا رو سر پدرم آورد. هر کی بوده معلوم نیست چه خصومتی باش داشته. من خودم بیشتر وقتا خونه نبودم، یا مسافرت بودم یا مشغول کار و زندگی خودم بودم. افراد زیادی اطراف پدرم بودن و براش کار میکردم. بهشون سپرده بودم مراقبش باشه. نمیدونم روز حادثه کجا رفته بود و چطوری این اتفاق براش افتاده. لطفاً عامل این جنایت رو دستگیر کنین تا به سزای عملش برسه. تا جایی که من میدونم پدرم با هیچ کس مشکل خاصی نداشت و سرش به کار خودش گرم. من بارها بهش گفته بودم دیگه سنش بالا رفت و باید خیلی مراقب خودش باشه و نیازی نیست دیگه کار کنه، اما گوش نمیداد و میگفت نمیتونم بیکار بشینم. در ادامه برای به دست اومدن اطلاعات دقیق‌تر چند تا از کارآگاه‌ها عازم محل زندگی پیرمرد شدن تا در مورد حادثه‌ای که براش پیش اومده بود تحقیقات بیشتری انجام بدن. چون این اتفاق جلوی خونه خودش رخ داده بود، همه همسایه‌ها در جریان اتفاقی که برای محمد رضا افتاده بود قرار گرفته بودند. همه میشناختنش چون یکی از پولدارای محله بود. با فهمیدن بیش از حد پولدار بودن این مرد، فرضیه قتلش برای انگیزه‌های مالی مطرح شد. کارآگاه‌ها یکی از افرادی که روز حادثه اونجا حضور داشتن پرسجو کردن. هر اطلاعاتی هم که به دست می آوردن ثبت می‌کردن. تو این مرحله مشخص شد دو تا از همسایه‌های مقتول روز حادثه رسوندنش بیمارستان. پلیس رفتن سراغشون و ازشون پرسجو کرد. یکی از این افراد گفت اواخر اردیبهشت ماه امسال بود که من بیرون بودم. وقتی رسیدم نزدیک خونه یه عالمه آدم دیدم که یه جا جمع شده بودن. کنجکاو شده بودم ببینم چه خبر شده و قضیه از چه قراره. به جمعیت نزدیک شدم و بعد از اینکه از لابلاشون رد شدم دیدم شخصی که آسیب دیده محمد رضا همسایه 80 ساله‌مونه و وضعیت خیلی بدی داره. رفتم بالای سرش و از افرادی که دورش جمع شده بودن پرسیدم به اورژانس زنگ زدن یا نه. گفتن زنگ زدن و منتظرن تا بیام. در همین حین پیرمرد که به سختی حرف میزد با صدای آروم ازم خواست که سریعتر برسونمش بیمارستان. مام دیگه منتظر اورژانس نموندیم و با یکی دیگه از همسایه‌ها با ماشین شخصی رسوندیمش بیمارستان. بلافاصله اقدامات درمانی انجام شد، اما محمد رضا رفت توی کما و بعد از 9 روز فوت کرد. نفهمیدیم کی این بلا رو سرش آورد.
من از هم محله‌ای‌ها پرسیدم کی شاهد صحنه بوده. هیچ کس ندیده بود و همه اظهار بی‌اطلاعی کردن. در ادامه خود کارآگاهان از بقیه اهالی محل تحقیق کردند، اما هیچ کس ندیده بود چجوری این حادثه براش رخ داده. به همین دلیل در ادامه تحقیقات دستور گرفتن فیلم دوربینای مداربسته رو بررسی کنن تا معمای این جنایت فاش بشه. همه دوربینایی که توی محلی که پیرمرد صدمه دیده بود شناسایی شد و یکی یکی بررسیشون کرد. توی فیلم دوربینا تصویر یه مرد 63 ساله ثبت شده بود که مقتول بعد از پیاده شدن از ماشین این شخص روی زمین افتاد و بعد جمعیت دورش جمع شد. به این ترتیب مردی که راننده ماشین بود به عنوان مظنون شناخته شد. با استعلاماتی که گرفته شد هویت این مرد مشخص شد و معلوم شد اسمش هادیه. پس بلافاصله دستور بازداشت این مرد صادر شد تا راز این حادثه فاش بشه. اما معلوم نبود کجا رفته. اون آدمش میگفتن ازش بیخبرن. توی فیلم دوربینا شماره پلاک ماشین این مرد معلوم شده بود. پس به روش‌های مختلف ردیابی برای پیدا کردنش در حال انجام بود. اطلاعات و مشخصات خودش و ماشینش در اختیار بقیه پلیسا قرار گرفته بود تا اگه پیداش کردن سریع دستگیرش کنن. هادی تحت تعقیب تا اینکه بالاخره پلیسا موفق شدن ردشو بزنن. این مرد توی شمال تهران موقعی که میخواست سوار ماشینش بشه مأمورا محاصرش کردن و بازداشتش کردن. این مرد راهی برای فرار دوباره نداشت. پس مات و مبهوت مونده بود و تسلیم پلیسا شد و به اداره آگاهی منتقلش کرد. وقتی هادی برای توضیحات نشست پشت میز بازجویی سعی میکرد خودشو خونسرد نشون بده. بازپرس در مورد محمد رضا ازش سوال پرسید و ازش خواست حقیقت رو بگه. این مرد اول شروع کرد به انکار و گفت هیچ کاری نکرده و قتل محمد رضا کار اون نبوده. هادی در مورد ادعایی که داشت گفت من با پیرمرد قرار داشتم و میخواستم خونش رو اجاره کنم. به خاطر همینم باش قرار گذاشته بودم. اما بعد از اینکه حرفامونو زدیم اون رفت پی کار خودش و منم از اونجا رفتم. نمیدونم این اتفاق کار کی بوده. وقتی متهم این حرفا رو زد و سعی کرد کاری که کرده رو انکار کنه بهش گفته شد که دوربینای مداربسته لحظه‌ای که محمد رضا ماشینش پیاده شده و روی زمین افتاده رو ثبت کرد. این مرد که فهمید مدارک کافی بر علیهش وجود داره سکوت کرد و دیگه حاضر جوابی نکرد و بعد از اینکه فهمید همه راههای دروغ و انکار به روش بسته شده تسلیم شد و از مقاومت دست برداشت و به قتل پیرمرد 80 ساله اعتراف کرد. متهم در ادامه در مورد این اتفاق توضیح بیشتری داد و گفت من مغازه تعمیر و ساخت ساعت دارم. قرار بود با زن و بچه‌م یه خونه دیگه بگیریم و نقل مکان کنیم. به خاطر همینم توی اینترنت آگهی‌های مختلف رو دیدم. خونه‌ها و قیمتاشون رو نگاه می‌کردم. دنبال یه خونه بودم که مناسب شرایط ما باشه. تا اینکه آگهی خونه مقتول رو دیدم که شمال تهران بود و برای اجاره آگهیش کردم. بعد از مشورت با خانواده‌ام گفتن که خونه خوبی. شماره مالکش رو برداشتم و تلفنی با مقتول حرف زدم و یه توضیحاتی در مورد خونه دادم. بعدش با هم قول و قرار گذاشتیم که حضوری هم برم خونه رو ببینم. موقعی که تلفنی حرف زدیم قرار شد ودیعه نگیره. در عوض ماهی 90 میلیون بهش اجاره پرداخت کنیم. خلاصه رفتم من نزدیک خونه رو دیدم و همه چی اوکی بود. داشتیم به توافق میرسیدیم. اما بعد از چند روز محمد رضا زد زیر حرفاش و گفت ودیعه هم باید پرداخت کنیم. همین موضوع باعث عصبانیت و اختلافمون شد. این مسئله رو پشت تلفن مطرح کرد. من هرچی بهش گفتم قبلا یه حرف دیگه زدی و با هم به توافق رسیده بودیم و نباید بزنی زیر حرفت گوش نمیداد و بیفایده بود. به خاطر همین تصمیم گرفتم برم سراغش حضوری باهاش حرف بزنم تا راضیش کنم ودیعه نگیره. رفتم نزدیک خونش سوار ماشین شد. وقتی اومد سر قرار بازم قبول نکرد و میگفت اگه خونه رو میخوای باید ودیعه هم پرداخت. دوباره سر همین موضوع بحثمون شد و دعوا بالا گرفت. شروع کرد بهم توهین کردن و بد و بیراه گفتن. منم یه دفعه از این طرز برخوردش عصبی شدم و با شیء تیزی که توی جیبم بود بهش آسیب زدم و بعدش فراری شدم. فکر نمی‌کردم از دنیا رفته باشه. با این وجود برای اطمینان از خونه رفتم. به خانواده‌ام گفتم یه کار فوری برام پیش اومده و یه مدت میرم مسافرت. بعد از چند روز که پیگیری کردم فهمیدم جونش از دست داده. واسه همین سعی کردم دیگه آفتابی نشم تا یه فکری به حال خودم بکنم. چون میدونستم پلیس دنبالم. اما در نهایت بازم دستگیر شدم. این مرد میان سال آخر حرفاش گفت نمیخواستم اینجوری بشه و توی حال خودم نبودم که این کارو کردم. اون لحظه توی عالم عصبانیت بودم و کنترل خودم رو از دست دادم. اما بعدش از کاری که کردم خیلی پشیمون شدم. متهم با حرفایی که زد راز قتل پیرمرد پولدار رو فاش کرد و بابت این جنایت که مرتکب شده بود به زندان منتقل شد.
وقتی قاتل اعتراف کرد، این خبر به گوش پسر محمدرضا رسونده شد و دلیل حادثه بهش توضیح داده شد. این پسر جوان از سرنوشتی که برای پدرش رقم خورده بود خیلی ناراحت بود و از کسی که این جنایت را انجام داده بود عصبانی بود. پسر محمدرضا با وکیل خانوادگیشون حرف زد تا روز دادگاه ازش دفاع کنه. در ادامه مراحل رسیدگی به این جنایت یکی یکی طی شد تا اینکه متهم برای تکمیل پرونده دوباره از زندان بیرون آورده شد و ازش خواسته شد که صحنه جرم را بازسازی کنه. به این ترتیب متهم یه بار دیگه ماجرای روز حادثه و اتفاقاتی که رخ داده بود و تعریف کرد و به صورت نمایشی همه اتفاقات اون روز رو توضیح داد. چند مدت بعد که تحقیقات تکمیل شد، برای متهم کیفرخواست داده شد و پروندهش برای محاکمه به شعبه 13 دادگاه کیفری 1 استان تهران ارسال شد و وقت جلسه دادگاه مشخص شد. همه تشریفات انجام شد و قضات توی جایگاه ویژه خودشون نشسته بودن تا در مورد سرنوشت متهم این پرونده تصمیم گیری کنن. پسر مقتولم برای مشخص کردن مجازات قاتل پدرش توی دادگاه حاضر شده. بعد از اعلام شروع رسمی جلسه دادگاه، نماینده دادستان متن کیفرخواست و خوند و در توضیح این ماجرا گفت: متهم بعد از اینکه دستگیر شد، اولش منکر همه چیز شد و ادعا کرد برای اجاره خونه 400 متری با مرد سالخورده قرار گذاشته. بعدش هم سر مبلغ جر و بحث کردن، اما آخرش توافق کردن و پیرمرد از ماشینش پیاده شده و نمیدونه چطور به قتل رسیده. این در حالی بود که بررسی دوربینای مداربسته نشون میداد توی دست متهم شیء تیز بوده. برای همینم تحقیقات ادامه کرد تا بعد یه مدت بالاخره اتهامش رو قبول کرد و اعتراف کرد سر قیمت خونه با پیرمرد بحث کرد و اونو با شیء تیز به قتل رسونده. پس با توجه به محتویات این پرونده برای متهم درخواست مجازات قانونی داد. بعد از قرائت متن کیفرخواست، ولی دم خواسته شد تقاضاشو برای مجازات قاتل مطرح کنه. ولی دم پسر مقتول بود که برادر خواهرای دیگه‌ش هم وکالت داشت و برای قاتل پدرش درخواست قصاص کرد و گفت: من نمیدونم دقیقا چی بین این مرد و پدر من گذشت و این ادعاش که میگه پدرم زده زیر قور قرارش راسته یا دروغ. در هر صورت هرچی هم که بوده نباید روی مردی که 20 سال از خودش بزرگتر بود حتی دست بلند کرد. اگه مشکل و اختلافی وجود داشت باید در راه قانونی پیگیری میکرد، نه اینکه به پدر من با اون سن و سالش با شیء تیز آسیب بزنه و این کارو باش بکنه. البته همین الانش هم مطمئنم این مرد دروغ گفته و جوری ماجرا رو تعریف کردی که همه چیز سر پدر من خراب بشه و اسمشو بدنام کنه. پدر من آدم خوبی بود و همه روی حرفش حساب باز میکردن. برای همین من حاضر نیستم از قاتل پدرم بگذرم و باید مجازات کاری که کرده رو پس بده. بعد از اینکه ولیعدم تقاضاشو به گوش همه حاضرین دادگاه رسوند، اما متهم خواسته شد در جایگاه خودش بایسته و یه بار دیگه به جرمش اعتراف کنه و از خودش دفاع کنه. اما مرد میان سال دوباره اظهارات تازه‌ای مطرح کرد و این بار با رد اتهامش مدعی شد که محمدرضا رو به قتل نرسونده. حرفایی که زد باعث تعجب همه حاضرین شد. با این وجود هیچ کس حرفاشو باور نمی‌کرد و همه فهمیدن قاتل از ترسشو برای فرار مجازات داره این حرفا رو میزنه. چون توی مراحل مختلف به قتل اعتراف کرده بود و به نظر می اومد ادعای جدیدش دروغ بوده باشه. هادی در توضیح ادعایی که داشت گفت: من بعد از دستگیری گفتم هیچ قتلی مرتکب نشدم، اما حرفامو باور نکردن و نتونستم بیگناهیمو ثابت کنم. از طرف دیگه تحمل بازجویی رو نداشتم. اعترافم به خاطر فشار بازجویی بود. الان دارم میگم که اتهامی که بهم نسبت داده شده رو قبول ندارم. نمیدونم کی پیرمرد رو به قتل رسونده و چه اتفاقی براش افتاد. هیچ کدوم از حرفایی که قبلا زدم حقیقت نداره. وقتی متهم این حرفا رو زد، رئیس دادگاه ازش پرسید چرا قصد اجاره کردن خونه 400 متری رو داشتی؟ متهم در جواب این سوال گفت: همونطور که قبلا هم گفتم این خونه رو توی اینترنت پیدا کردم. قصد داشتم برای مراسم عروسی دخترم خونه رو به مدت 6 ماه اجاره کنم تا مهمونی‌ها و مراسم‌ها رو اونجا برگزار کنیم. چون خونه شیک و ترتمیزی بود. چون بزرگ بود میشد همه مراسمات رو به خوبی اونجا برگزار کرد. خونه خودمون کوچیک بود و نمیشد مراسمی توش برگزار کرد. حتی من به خود صاحبخونه‌ام این موضوع گفته بودم و میدونست که فقط برای 6 ماه به خونش احتیاج دارم. به خاطر همینم اصرار داشتم که ودیعه ندم و فقط اجاره بدم. با جوابایی که هادی میداد سوالات بیشتری توی ذهن رئیس دادگاه نقش میبست و اما متهم سوال میپرسید تا بالاخره مشخص بشه این مرد حقیقت رو میگه یا نه.
به این ترتیب سوال دیگه‌ای که رئیس دادگاه از هادی پرسید این بود که چطور توان پرداخت اجاره خونه 400 متری توی زعفرانی تهران رو داشته. هادی در جواب این سوال گفت من ساعت سازی دارم و حدود 16 میلیون تومان در روز درآمد داشتم. به علاوه یه خونم توی تهران پارس دارم که به اسم همسرم و گاهی اونجا و گاهی خونه پدر مادرم بودیم. بنابراین مشکل مالی نداشتم. این خونه رو فقط با این هدف که عروسی دخترم اونجا برگزار کنم نیاز داشتم. خونه مقتول خیلی به دلم نشسته بود. بعد از اینکه زد زیر حرفاش ناراحت شده بودم، اما در نهایت راضیش کردم. کار اصلا به درگیری فیزیکی کشیده نشد. من صاحب رو قانع کرده بودم که خونه رو کمتر از 1 سال نیاز دارم و پول ندارم که به عنوان ودیعه بهش پرداخت کنم. اونم بعد از یه ذره ناز کردن قبول کرد. رئیس دادگاه در ادامه با اشاره به فیلم دوربینای مداربسته رو به هادی گفت طبق تصاویر دوربینای مداربسته یه وسیله شبیه شیء نوک‌تیز دست دیده شده. این فرضیه مطرحه که با همون کارشو تموم کردیم. در این باره چه توضیحی داریم؟ مرد میان سال یکم این پا و اون پا کرد و جواب این سوالو داد و گفت اون شیئی که توی تصاویر مشخصه سوئیچ ماشینمه. من هیچ وسیله غیر مجازی همراهم نداشتم. متهم در ادامه توضیحات بیشتری در مورد رد اتهامش و دلیل حضور چند ساعتش توی محل زندگی متهم داد و گفت من برای صحبت با صاحبخونه رفته بودم اونجا، اما سوئیچمو گم کردم. تا رفتم سوئیچ یدک آوردم طول کشید. اگه من پیرمردو به قتل رسونده بودم، افرادی که توی این محل بودن دستگیرم میکردن و بهم اجازه نمیدادن که اونجا برم. من اتهامو قبول ندارم و مرتکب قتل نشدم. سوء تفاهم شده و قاتل محمد رضا یه نفر دیگه است. همه چی به اشتباه سر من خراب شده. بعد از اینکه فهمیدم صاحبخونه به قتل رسیده، تصمیم گرفتم یه مدت دور بشم تا قاتلش دستگیر بشه. چون میدونستم این مرد بعد از قرار با من این بلا سرش اومده، حدس میزدم پلیسا به من مشکوک بشن. نماینده دادستان در ادامه گفته‌های متهم توی اداره پلیس رو خوند و گفت متهم حتی شیوه آسیب زدن به مقتول و اتفاقاتی که روز حادثه افتاده بودم توضیح داده. حرفاش با نتایج بررسی پزشکی قانونی هم منطبق بوده. اما الان داره همه چی رو انکار میکنه. از طرف دیگه توی تحقیقات معلوم شد که محمد رضا به خاطر کولت سن اصلا خودش سر معاملاتش نمیرفته. این مرد خونه‌دار بود و افراد زیادی براش کار میکرد. پس با توجه به این اطلاعات به نظر میاد قاتل قصد داره مجازات فرار کنه و خودشو تبرئه کنه. متهم در دفاع خودش در برابر این اظهارات گفت اینطوری نبوده. من با مرد صاحبخونه از طریق آگهی اینترنتی آشنا شدم. بعدش رفتم سراغش. حتی عکس آگهی رم نشون پلیسا دادم. محمد رضا شماره خودشو گذاشته بود. منم با اون حرف زدم. بعد از اینکه نماینده دادستان هادی این حرفا رو زدن، وکیل متهم شروع به حرف زدن کرد و در دفاع هم موکلش گفت موکل من مصرف کننده است. به خاطر همین اشکالات رفتاری زیادی داره. به همین دلیل پرشایی توی صحبت کردنش داره و نمیتونه کلماتو به خوبی ادا کنه. از طرف دیگه روز حادثه هم طبق روال همیشه مصرف کرده بود و اختیار کارشو نداشته. پس با توجه به شرایطی که موکلم داره درخواست دارم به کمیسیون پزشکی قانونی معرفی بشه و وضعیت سلامتیش بررسی بشه. همچنین لازمه که بگم مقتول وقتی توسط 2 تا از همسایه‌هاش به بیمارستان برده شده هیچ حرفی از اینکه هادی این کارو باش کرده نزده، در حالی که تا زمانی که به بیمارستان منتقل شده به هوش بوده. اگه میدونست که این کارو باش کرده حتما به همسایه‌هاش میگفت، اما هیچ اشاره‌ای به هادی نکرده و حرفی در مورد ضارب نزده بوده. بعد از اینکه همه حرفاشونو زدن، اما متهم خواسته شد آخرین دفاعیاتش رو مطرح کنه. هادی دوباره همون حرفای قبلی رو تکرار کرد و همچنان مدعی بود که اون شیئی که توی دستش بوده و دوربینا تصویرش رو ثبت کردن سوئیچ یدکش بوده. آخر جلسه دادگاه که قضات به حرفای همه به خوب گوش دادن، برای تصمیم گیری در مورد سرنوشت هادی وارد شور شدن. اما با توجه به ادعاهای جدید و متناقض این مرد میان سال یکم با چالش مواجه شدن. همه اطلاعات رو یه بار دیگه با دقت بررسی کردن. مدارکی که به دست اومدم یه بار دیگه چک شد تا تصمیم درستی بگیرن و رأی اشتباهی برای متهم این پرونده صادر نکنن. هادی به کمیسیون پزشکی فرستاده شد و خیلی زود سلامتیش تایید شد. با مشخص شدن وضعیت سلامتیش جلسه دیگه‌ای تشکیل شد و در نهایت این مرد به قصاص محکوم شد. این حکم در حال حاضر به دیوان عالی کشور فرستاده شده و در حال بررسی. متهم در حال حاضر توی زندانه. با شواهد مدارکی که وجود داره به احتمال زیاد این حکم تایید میشه و اگه اولیای امر رضایت ندن حکم این مرد اجرا میشه. ممنون که تا آخر این پرونده هم همراهمون بودید.
اگه برای بار اوله که ویدیو ما رو میبینید ما رو دنبال کنید، چون ما هر روز پرونده های جدید ایرانی رو باتون به اشتراک میذاریم. تا بررسی یه پرونده جدید مواظب خودتون باشین و با ما همراه